دیوار بزرگ چین یک دستاورد باور نکردنیه. برای سالهای متمادی، سلسله‌ها و مردمان بسیاری در ساختن دیوار چین نقش داشتند و این بنای باشکوه شاهد مرگ بسیاری از مردم در هنگام ساخت یا حمله به آن بوده. اما امروز دیوار چین یک جاذبه گردشگریه که توریست‌های بسیاری از نقاط مختلف جهان برای دیدنش به چین میان. هنوز هم رازها و واقعیت‌های ناشناخته بسیاری در مورد دیوار چین وجود داره که اکثر مردم از اونها بی اطلاع هستند. دیوار چین یکی از عجایب هفتگانه جهان و بزرگترین سازه ساخته شده توسط بشره که هر سال میلیون‌ها بازدیدکننده رو به خودش جذب می‌کنه. در این ویدیو با من همراه باشید تا به بررسی رازهای دیوار چین پرداخته و نگاه به تاریخچه و ویژگی‌های منحصر به فرد این دیوار عظیم بپردازیم. در نگاه اول بسیاری تصور می‌کنند که این دیوار تنها برای جلوگیری از هجوم دشمنان ساخته شده، اما اهداف ساخت این دیوار بسیار پیچیده‌تر از این حرف است. اهداف مهم ساخت دیوار می‌توان به چند موارد اشاره کرد، مثل حفاظت از امپراتوری چین در برابر حملات مغول‌ها و دیگر اقوام، کنترل تجارت و حرکت مردم در طول جاده ابریشم و جلوگیری از مهاجرت غیرقانونی به چین. یکی از حقایق شگفت‌انگیز مدت زمان طولانی ساخت دیواره. ساخت دیوار از قرن پنجم قبل از میلاد آغاز شد و در طول سلسله‌های مختلف ادامه یافت. این پروژه عظیم در طول بیش از 2000 سال به طول انجامید و هر سلسله قسمتی از دیوار را تکمیل یا تقویت کردند. بیشتر قسمت‌های موجود دیوار در دوران سلسله مینگ ساخته شده که در قرن 14 میلادی حکومت می‌کردند. طول این دیوار تاریخی نیز یکی از موضوعات بحث برانگیزه. بسیاری از منابع قدیمی طول دیوار رو بیش از 8000 کیلومتر اعلام کردند، اما بررسی‌های دقیق‌تر نشون داده که طول کلی دیوار چین به همراه شاخه‌ها و بخش‌های تخریب شده بیش از 21000 کیلومتره. این دیوار در مناطق مختلف از چین امتداد داره و در برخی نقاط تا مرزهای داخلی نیز کشیده شده. وجود برج‌های مراقبتی که دیگر از جنبه‌های جالبیه که در فواصل منظم ساخته شده. این برج‌ها به سربازان کمک می‌کرد تا مناطق گسترده‌ای از مرزها رو زیر نظر داشته باشند و در صورت حمله دشمن از آتش و دود برای ارسال پیام‌های هشدار استفاده کنند. برج‌های مراقبت نقش کلیدی در سیستم دفاعی ایفا می‌کردند. با گذشت زمان بخش‌های بزرگی از دیوار چین در معرض خطرات طبیعی مانند فرسایش، زلزله و تغییرات آب و هوایی قرار گرفته. امروزه بخش‌های زیادی از دیوار تخریب شده و تنها برخی قسمت‌های اصلی اون حفظ شده. دولت چین و سازمان‌های بین‌المللی تلاش‌های زیادی برای حفظ این میراث جهانی انجام دادند، اما همچنان چالش‌های زیادی در پیش است. دیوار چین نه تنها یک سازه نظامی بلکه به یک نماد فرهنگی و هنری بزرگی چین نیز تبدیل شده. در طول تاریخ هنرمندان و نویسندگان بسیاری از این بنا الهام گرفته و آثار هنری زیادی در ارتباط با دیوار خلق کردند. حتی امروزه نیز دیوار چین یکی از مهمترین نمادهای فرهنگی چین به حساب میاد. امپراتور شین شی هوانگ به عنوان کسی بود که ساخت دیوار چین را آغاز کرد. واقعیت این بود که او اولین کسی بود دستور اتصال بخش‌های مختلف دیوار که توسط دیگر دولت‌ها ساخته شده بودند را در سال 221 قبل از میلاد مسیح داد. او یک جادوگر به نام لوشنگ را برای پیدا کردن راهی به منظور پیدا کردن منشأ ابدیت و نامیرایی به سفر طولانی فرستاد. بعد از تلاش‌های فراوان، لو در نهایت با شایعه‌ای بازگشت که شین توسط قبایل بادیه نشین شمالی ساقط خواهد شد. بدین ترتیب امپراتوری شین به شدت ترسیده و دستور متصل کردن دیوارهای از پیش ساخته شده را برای دفاع از مرزهای شمالی صادر کرد.
ساخت دیوار بزرگ چین بدون هزینه نبود. مهمتر از همه این که وقتی هزاران کارگر به صورت بی‌وقفه در حال ساختن دیوار بودند، دولت آن زمان به مقدار بی‌پایان پول برای تامین هزینه‌های پروژه نیاز داشت. در آن دوران امپراتوران چین هر کاری برای تامین هزینه‌های ساخت دیوار می‌کردند، از افزایش مالیات بگیر تا بخت آزمایی. با این وجود کارگران در شرایط بسیار سختی زندگی کرده و ممکن بود روزها بدون غذا بمانند. در مقابل کارگران از پرداخت مالیات‌های سنگین معاف شده بودند. دیوار چین با استفاده از خاک، سنگل و چوب ساخته شد، اما برخی ترکیبات عجیب مانند برنج نیز در آن به کار برده شده. محققان دریافتند که ماده استفاده شده در ساخت دیوار چین برنج گلتونی بوده که برنج چسبناک نیز نام داشت. به این خاطر از برنج استفاده میشد که انسجام و قوای بالایی داشت و مواد موجود در برنج باعث میشد که دیوار محکم و پابرجا بمونه و در برابر زمین لرزه و دیگر فشارهای قوی نیز مقاومت ایجاد میکرد. پیشبینی‌های صورت گرفته در قرن 21 مدعی هستند که بخش‌های خاصی از دیوار چین تا سال 2040 میلادی محو خواهند شد. شرایط آب و هوایی و خرابکاری‌های انسان دلیل این محو شدگی دیوار چین خواهد بود. استان گانسو یکی از این مناطقه، اما انتظار میره که مناطقی که از دیوار چین به خوبی مراقبت و مرمت شدن مانند بادیلینگ حالها دست نخورده باقی خواهند ماند. به ادعای یونسکو حدود 1/3 دیوار چین تا اکنون از بین رفته. با توجه به قدمت طولانی دیوار شاید از شنیدن اینکه هنوز بخش‌های کشف نشده از اون وجود داشته باشه شگفت زده بشید. در سال 2009 قسمت جدیدی که مربوط به دوره مینگ میشه به وسیله اشعه مادون قرمز و GPS کشف شد. 180 مایل از دیوار هم توسط تپه‌ها، گودال‌ها و رودخانه‌ها پوشیده شده. در سال 2015 باستانشناسان 6 مایل از ویرانه‌های دیوار را در مرز بین منطقه خودمختار نینگ و استان گانسو پیدا کردند. در گذشته تصور میشد هیچ قسمتی از دیوار در این منطقه وجود نداشته باشه. اونها باور دارن این دیوار مربوط به دوره شینها هستند. سیل و فرسایش باعث شده در 9 قسمت از دیوار ارتفاع دیوارها به 3 تا 16 متر کاهش یابد. طول دیوار بزرگ چین تقریباً به اندازه نیمی از استواست که از 15 منطقه مختلف عبور میکنه. تصور نگهداری از چنین بنای عظیم بسیار دشواره و متاسفانه این مشکل برای دیوار چین وجود داره. به طور تقریبی 30% از بنای ساخته شده توسط مینگ ها به طور کامل از بین رفته و به مرور زمان رها شده. گزارشی در سال 2014 توسط سازمان دیوار بزرگ چین ارائه شد و نشون میده که تنها 10% از آثار تاریخی در وضعیت مطلوب به سر میبرند. این در حالی که 74% از اونها شرایط وخیمی دارند. یکی از افسانه‌های مشهور درباره دیوار چین اینه که از فضا قابل مشاهده هست، اما در حقیقت این ادعا نادرسته. دیوار چین از زمین بسیار باریک و ناهمواره که حتی از مدار پایین فضا نیز به راحتی دیده نمیشه. فضانوردان نیز تایید کردند که تنها با استفاده از تجهیزات خاص و در شرایط خاص ممکنه بخشی از دیوار قابل مشاهده باشه. خانواده کسانی که در ساخت این پروژه جان خودشون را از دست داده بودند از این می‌ترسیدن که روح مردگانشون تا ابد در دیوار زندانی بشه و برای کمک به رهایی ارواح مردگانشون خروس‌هایی رو در دستانشون می‌گرفتن و از دیوار عبور می‌کردن. معروف‌ترین افسانه دیوار چین درباره زنی به نام مینگ هست که شوهرش در هنگام ساخت دیوار میمیره. زن به کنار دیوار میره و اونقدر گریه میکنه تا بخشی از دیوار میرزه و استخوان‌های شوهرش نمایان میشه و اونها رو دفن میکنه. حالا شما نظرتون درباره این افسانه چیه؟